معدتو برو بیمه کن، نه اینکه بری بیمه تامین اجتماعی یا پاسارگاد کنی. با این 4 تا گیاهی که بهت میگم معدت بیمه است. نعناع اولیش نعناعه. یه فنجون عرق نعناع بعد غذا بخور، هم دل دردت خوب میشه، هم نفخت، هم غذات بهتر از میشه. دومیش زنیانه. یه قاشق چای خوری زنیانو با غذات بخور، هم بی‌اشتهاییت برطرف میشه، هم مشکلات هضمش. زنجبیل سومی زنجبیله. چای زنجبیل بخور. چای زنجبیل درد، سوزش و ورم معده رو برطرف میکنه. شیرین بیان چهارمیشه. ضد اسپاس و اختلال گوارشیه و زخم معده و رودت رو برطرف میکنه. اکثر مریضی ها از معده است. اینو برای همه بفرست تا بهشون کمک کرده باشید. فکر تمام شده. 3 تا قلب قرمزم باید برای من بذاری.